تمام. خب اینجا هم دیگه بریم سمت متال فورمینگ. چهار رو یاد گرفتیم. سندو فقط و سند. بعد سند چیه؟ اینوستمنت. بعدش 6 میگه other casting vacuum shell loss foam ceramic. بریم جلو. vacuum molding چیه؟ سریع بریم. یه سری واکیوم باعث میشه یه سری پترن میخوایم واکیوم میکنیم، یک پلاستیک طوری میگیره به سمت بالا، قالب رو میسازه، توش متال میریزیم. قرار نیست با دیتیل بخونی، فقط باید بدونی چیه. آره فقط ادوانتیج. ببین دو تا ادوانتیجش رو یادت باشه. همیشه دیگه. یکی نوشته ریکاوری سنده، یکی هم نوشته دیس ادوانتیج اسلو پروسسه. برو بعدی. شل مولدینگ چیه؟ شل مولدینگ پترن داریم، تو شن داغ میزنی میمونه. یعنی سند کاستینگ نصف کاره. گرفتی چی شو؟ بعد این دوتا رو نگه می‌داریم در کنار هم. بری صفحه بعدی می‌بینی. گرفتی؟ یه چیز فلزی داریم، گوش بده، یه چیز فلزی داغش می‌کنیم می‌ذاریم تو شن، یه شلی ایجاد میشه. شلا رو میاریم بیرون به عنوان پترن استفاده می‌کنیم. فقط مشکلش چیه؟ ببین فکر کن متاله. پترن متال گرونه. نیست؟ نوشته more expensive metal pattern. ولی یادت باشه خیلی اسموسه، خیلی گود دیمنشنال، خیلی خوبه از نظر سرفیس کوالیتی. چرا؟ چون فقط یه لایه شله. یعنی اکثر فوکوس ما روی یک لایه شله، پس بیشتر بیرونی تو ذهنمونه. چی؟ پترن نمونه. یه پترنه؟ خب این پترن رو گفتیم داغ می‌کنیم توی اون شنه. اوکیه؟ بعد بعدش در میاری، ولی متال رو که تو بخوای بسازی گرون نیست. تو با سند کاستینگ مقایسش کن. expanded polyestyrene process یا لاس فوم. خیلی حواست باشه اسم این خیلی شبیه این لاس فوم، این اسمای خاصش رو یادت باشه. other name لاس فوم بهش میگن، لاس پترن میگن، evaporative فول مول. این چیکار میکنه؟ برو صفحه بعدی. یه چیزی بینابینه. یه پترن داریم، اوکی، پترن رو میکنه توی کوتینگی که سرامیکیه. تا اینجا اوکیه؟ چه اتفاقی میفته؟ دورش رو سرامیک میگیره پترن رو. تا اینجا اوکیه؟ میکنه تو شن. ها پترن چیه؟ خود پترنه پلاستیکیه. خود پترنه پلاستیکیه، پلی استایرنه. میکنه تو کوتینگ، چی میشه دورش؟ سرامیکی که تو دلش پلاستیکه. میکنه تو شن، از بالا متال میریزه. متال وقتی میریزه چه اتفاقی میفته؟ چی رو آب میکنه؟ پلاستیکو. سرامیکو آب نمیکنه. میاری بیرون پلاستیکی که رفت، سرامیک میمونه و متال توش. میای بیرون بعد چیکار کنی؟ واش. این یه چیزی بین اینوست و سنده. اینا آدر پروسسینگ هست. اولی چی بود؟ واکیوم. دومی چی بود؟ شل. سومی چی بود؟ لاس فوم. سندو یادته؟ واکیوم رو یکی گفتم واکیوم، یه روش دیگه بود. شلو یادته گفتم یه روش دیگه بود. اینم یه روش دیگه است. این روش یه چیزی بینه ببخشید سند و اینوستن. چی؟ واکیوم. شکلشو داری؟ ببین یه پترنه. خب یه پترن، یک متال فکر کن. آخه متال یه پلاستیک. اوکی میخوایم بسازیمش. چیکار میکنیم؟ با واکیوم چیه؟ میکشیم شبیه یک نایلون، میکشیم روش، اون ورم میکشیم، این بین رو پر میکنیم. حالا میخوام اینجا تو اینجا ببینیم. اول خدمت شما بگم که ما تو اینجا ببخشید یه از سند استفاده میکنیم. یک پترن داریم، خب، و وقتی سند رو ما اینجا هم خود سند رو با واکیوم نگه میداریم هم خود اینو اینجا. اصلا یکی از خوبی‌های این روش اینه که ما این پترن رو داریم، اینو ها میذارم اینجا شنه. شن میتونه بگیرتش. اگه روش یه به قول معروف یک نایلونی چیزی بذارم، نایلون که نه، یک به قول معروف پوششی بذارم، واکیوم بکشی به سمت خودش،
یه دونم بالا وکیوم بکشه اینو بکشم بیرون پترن خالی نمیمونه توش. شنیه که به پایین و بالا برو توشو فلز برو. حرفی نمیزنه فقط داره یه چیز بهت میگه. برو بخون. مشکلش اینه اسلو پروسس نات ردی. تمام شد. شل چیش خوبه؟ سرفیس عالی. ولی بعدیش چیه؟ متال میخواد. این بعدیه چی بود؟ یه چیزی بین سند کاستینگ و لاس فوم. بین سند چرا؟ چون میکنی تو سند اینوستمنت از سرامیک و اینا استفاده میکنه پترنیه. بین اینه. مشکلش چیه؟ یادت باشه. یه کاری هم میتونی کنی. حتما هم نباس بکنی تو دیگ. بهش میگن دیپ کوتینگ. حتما نباس بکنی. میتونی اسپری هم بزنی سرامیک. پترن need not be removed. چرا؟ پترن خودش ریموو میشه. خیلی اوکی اسپید و اینا. جا سرامیک آره بعد. حالا اکونومیکش یکم به پرودیوس کردن اون پترنای اولیه که میخوای با پلاستیک بسازی به اون بستگی داره. واسه همین مشکلش اینه و هر دفعه باید پترن بسازی. پس تو باید بزنی تو کار پلاستیک. خدمتت بگم سرامیک مولد کاستینگ چیه؟ میاد از یه چیزی مثل سند استفاده میکنه ولی این به نام جیپسوم CaSO4 با آب هست. خب و خدمت شما بگم میاد پلاستر و واتر داریم. این پلاسترمون شد. خدمت شما بگم پلاستر همین جیپسوم بهش میگن. با واتر میکس میکنن و نوشته که حواست باشه وود هم استفاده نمی کنیم در اینجا یعنی چوب و اکورسیش خوبه کپابیلیتیش خوبه دیسادوانتیجش هم داره. یادت باشه چی؟ جیپسوم یه جور شبیه سنده خود CaSO4 شبیه سند. خدمت شما بگم سرامیک مولد کاستینگ رو گفتیم. یه دونم اینوستمنت کاستینگ مهمترین که میخواد بگه به ما چیکار میکنه. اینوستمنت کاستینگ یادت باشه یه پترن میسازیم. اوکیه؟ پترنمون رو با چی میسازیم؟ وکس. وکس رو چیکار میکنیم؟ میکنیم توی یک دیگی. دیگه چیه؟ از سرامیک. چرا سرامیک؟ یک حرارتی قویه، سفته. بعدن چیکار میکنی؟ بعدن که کردی تو میاری بیرون توی لاستون میکردیم توی سری تو شن. یادته؟ میذاریم اینجا برش میگردونیم. ببین به سمت پایین میکنم برش میگردونم کیور میکنم. دو تا اتفاق میفته. سرامیکا سفت میشه وکس خارج میشه. چی دارم پس؟ یک پترن تو خالی سرامیک. چیکار میکنم؟ اینوستمنت کاستینگ یا بهش میگن لاست وکس. این قبلی ها لاست فوم بود. به صورت کلی گفته ادوانتج کامپلکسیتی بهتری همیشه یادت باشه. چرا کامپلکسیتی بهتر؟ واسه جواهر و چیه دندون و دنتال اپلیکیشن استفاده میشه و دیمنشنالش خوبه. تمام. فقط مشکلش اینه که خیلی همیشه یادت باشه خیلی پروسسینگ استپ داره. چند تا کار باید کنی. تمام. 7 دیتیل میره. تو دیتیل همین اول بهت میگه که حالا ببین تا الان خوندیم 7 چی میگه؟ میگه اگه بخوایم بریم تو کار فشن بریم جای به خدمت شما بگم بریم تو جواهرات و این کارا رافنسی که ما نیاز داریم میره به 1-2 میکرومتر. پس یعنی باید همه چیمون جدی‌تر مهمتر بشه. ولی روشی که بهت میگم اینجا یکم فرق میکنه. چیکار میکنه؟ اول یه پروتوتایپی میسازه. یه نمونه میسازه. این نمونه چیه؟ میتونه پلاستیک باشه، میتونه با ادیتیو بسازه، یه متال بسازه. میذاره روی چیکار میکنه؟ رابر مولد. رابر مولد چیه؟ یه رابره شبیه سیلیکون. یکم از این کمترش کن. سیلیکون. اوکی؟ البته شلول رزینه. میذاره اونجا. پترنمون میتونه چوبی همه نوع میتونه باشه. اکثرا میرن با ادیتیو مانیفکتچرینگ انجام میدن. کامپلکسیتی که دلشون میخواد. میذارن این چوب. روی چی؟ روی رابر. با چی پرش میکنن؟ بعد میکشن بیرون یه جای خالی میمونه. قبول داری؟ با واکس هر دفعه. این دیگه میشه بهش میگن رپلیکا. رپلیکا یعنی چی؟ خب پس یه رپلیکای رابری داریم. اوکیه؟ هی توش وکس میریزیم. وکس میریزیم چه اتفاقی میفته؟ پترن وکسی داریم. برگردیم به عقب. چی بود؟ وکسمون رو
میکردیم تو سرامیک، میآوردیم بیرون، کیور میکردیم چیشه؟ سرامیک صفر شه، وکس بریزه، توش متال میکردیم. ولی حواست باشه اینجا چیکار کردم؟ یکم کارا اضافه کردم. یه پترن ساختم خودم، اول متالی کردمش توی رابر و وکس ریختم. تو قبلی فقط گفتم وکس استفاده میشه. این نگفتم وکس رو چجوری میسازم که. یادته؟ وکس رو یه قالب وکس دارم. قالبم وکسیه، پلیمری وکسیه. توی سرامیک میکنی، شکل باید ببینی. گوشی آخر شکل باید ببینی. شکل پشت علی جان. بله بله. توی فصل قبلی ببخشید فصل 6 ببین جان. ما یه پروتوتایپ داریم از هر چی داره اون پروتوتایپ همون شکل نهایی که ما می‌خوایم بهش برسیم درسته؟ اینو تو اون رابره می‌ذاریم. اینجا رو نمی‌فهمم که چرا تو داریم. اجازه بده. اولین چیزی که بهت گفتم چی بود قبل از این؟ یه وکس داریم می‌کنیمش، یه پترن وکسی داریم می‌کنیم تو سرامیک و بقیه‌اشو بلدی ها؟ این وکس از کجا اومده؟ پترن وکسی بهش فکر کن. خب پترن وکسی گفتیم اول یه پروتوتایپ اولیه داشتیم که کردیم می‌کنی تو رابر چیکار میکنه؟ الان میریم جلوتر. رابر شکلشو میگیره و جزئیاتشو میگیره. گل فکر کن یه عکس گله. ها میگیره به دلش. این همیشه اینجا میمونه. اون پترن رو بنداز رو رفت. ها حالا هر دفعه هی وکس میریزم توش در میارم میبرم وکس میسازم. رفتی چی شد؟ چی؟ وکس میره تو رابر و وکس رو میکشم. یعنی یه بار دیگه از اول چی گفتم؟ یه پترن وکسی داریم میکنم تو سرامیک، میارم بیرون کیور میکنم. چه اتفاقی میفته؟ وکس خارج میشه. میگیری؟ عکس رو دیدید؟ یه سرامیک تو خالیه، توش متال میریزم. حالا برمیگردم وکس از کجا اومده؟ یه متال دارم، متال هر چیزی، یه پروتوتایپ میذارم رو مولد یه چیز مثل خمیر بازیه. خب این رابر چیکار میکنه؟ همه دیتیلا رو میگیره به خودش. پس چی میمونه؟ یه خمیر بازی میمونه که اون پترن رو گرفته به دلش و همیشه هم اینجوری ثابت میمونه. حالا من چیکار میکنم؟ اینو میذارم اینجا، اون پترن رو دیگه انداختم دور. هر دفعه میخوام وکس میریزم، وکسم آماده میشه، میذارم میره بعدی. وکسم میریزم، گرفتی؟ حالا پس کل اینجا داره راجع به این حرف میزنه. یک میگه پروتوتایپو چجوری؟ میگه دستی میتونن با پلاستیک بسازن، با ادیتیو، اکثرا با ادیتیو کار میکنن. بعدش میگه رابر مولد، میگه خب حواست باشه باید بره هیت پرس میشه و خودش. رابر دو نوع سیلیکونی داریم، نچرال داریم. خدمت شما بگم سیلیکونیا بهتر، کوالیتی بهتری دارن و هم میتونه تو دما. خب ببین خود رابر هم وقتی شما اینو میذاری میپزیش، حواست باشه که سفت بشه. رابر یه خم بد سفت میشه، روی پترن سفت میشه. حالا یا توی دمای RTV شنیدی روم تمپرچر، اگر HTV یعنی های تمپرچر. نوشته که اونایی که تو روم تمپرچره ابعادشون بهتره، ایز آف یوز، تایم، فیو مینت، پروتوتایپ. فقط مکانیکالش پایین تره. اون یکی برعکس. فقط یادتون باشه ما نیازی به مکانیکال نداریم. پترن هیچ نیازی به مکانیکال پترن هم نیست. ببخشید وکس به مکانیکالش زیاد نیاز نداری. پس یعنی RTV بهترینه. حتی با این حال اینا هم سر کلاس گفته، نوت استاده. وکس ریکوایرمنت، فلویدیتیش چیا باید باشه؟ فکر کن بهش و بخون. قبل از اینکه بری وکس چیا باید باشه؟ یه وکس میخوام بسازم. وکس چی بود؟ قرار بود بره توی سرامیک. آره؟ اولیش چیه؟ خب شکلو فکر کنید قرار کجا بره اول؟ تو سرامیک. بعدش قراره چی بشه؟ دما بهش بدی که یکیش اصلا باید ویپر بشه، سریع بره. بله. فلویدیتیش چرا باید خوب باشه؟ شما قبل از اینکه تو اون قالبه که می‌خواستی بریزی، فلویدیتیش باید باشه که نمیتونه بره بگیره. کوپینگ کپابیلیتی، وقتی میریزی تو اون وکسه بتونه دونه دونه، چون گفتم تو چی استفاده میشه؟ چیزای اپلیکیشن
اپلیکیشن جوئلری، خیلی تو جوئلری و دو دنتال، یعنی تو جواهرات دیتیل، های کولینگ ریت، چیزایی که لو شرینکیج 100%، نو رزیدوال. یعنی چی؟ اینش خوبه. وقتی وکسو میکشی، نه رزیدوال یکی دیگه است. وقتی وکسو میکشی بیرون، نباید چیز از خودش جا بذاره توی رابر رو با وکس اشتباه نکنید. احسن. اسپرو و یادت هم باشه، یه چیز یادت باشه خواهشم، تاپ پایینه. برو تیریو ببین صفحه 26. تاپ پایینه، ولی چرا بهش میگن تاپ؟ آره 26 رو دیدی؟ ببین میگن پترن تری، دیدی دوستان؟ تاپ به پایینه میگن تاپ. اش فکر کردی؟ وکس رو میکردیم توی چی؟ وقتی بر میگردونیمه، ببین یه لحظه، یه چیزی داره پیو، یه سری پترن داره، پترنا به هم چسبیدن به یه چیزی به نام اسپرو که متال رو از بزین میریزی، بیزین به قول معروف، حالا میریزی، اسپرو میاد پایین چیکار میکنه؟ پترنا رو پر میکنه. بعد به اون بگی تاپ دیگه؟ نه، به این میگن تاپ. چرا؟ قبل از اینکه اینجوری بشه ما همینجوری بود پترن کردیم تو سرامیک، برش گردوندیم که داغش کنیم که از پایین، از اونجایی که ما میخوایم متال بسازیم وکس بریزه. توی شرکت ها کجا کارگر باش کار میکنه؟ فقط اونجایی که گذاشته بیرون، بعد بگیره ببره. فهمیدی؟ بقیه جایی که دستگاه خودش میریزه. وقتی میخوام میگم برو بگیر بیارش، از کجا میره میگیرتش؟ تاپ. دلیلش اینه که تاپ بالاشه. پس اونجا که ما میریزیم تاپ نیستا. حواست باشه. گرفتی؟ برو بعدی. تموم شد و رفت. فقط 2 تا نکته گفته خیلی اینجوری نباشه، رند باشه. بعد بدونم از این سوالا بده. یا میده. فاصله این سمپل‌ها با هم نزدیک نباشه. چرا گرما دارن تولید؟ فصل 7 تموم شد. حالا داستانی که هست فصل 8 جیپسون که گفتم جیپسون به قول معروف واسه همون سرامیکی هست. جیپسون رو صحبت میکنه و 3 روش ساخت داره. این فصلم بخونید چون واقعا همه چیش، یعنی از صفحه 50 به بعد هیچ نیازی نیست، من که نمیخونم. از صفحه 50 به بعد تا 60 صفحه 12 13 صفحه الکیه، نخونید. من نمیخونم. چرا نمیخونم؟ چون داره راجع به شبیه سازی حرف میزنه. نه آفرین. من نمیخونم. نه هیچی نمیگه دیگه، تصویر گذاشته، هیچی هم نگفته. این چی میگه؟ شبیه سازی چیه؟ احتمالاً یه چیزی هست که این فلویدی که میریزه رو میگه کجا چیا رو بهت نشون میده. احتمالاً دما رو نشون میده، فلویدی همه چی نشون میده. به خدا هیچی نداره. جیپسون. و کلا 9 10 که شروع میشه. حالا جیپسون یعنی اون سرامیکه که ما میخوایم بکنیم توش 8 متر کامل. میگه جیپسوم چیه؟ ماده سرامیکه چی؟ میتونی جیپسوم استفاده کنی. جیپسوم پراپرتی هاشو میگه، ساختش باید بیک بشه، فلان بشه. چیز خاصی نیست. نمیتونم بگم. من میخونم. اگر تونستید وقت کرد ببینید واسه خودتون چی کنید. وقت کردید بخونید. میشه بگی فلاسک چیه؟ فلاسک آز میخوام. شبیه وقتی که تموم شد گرفتی بیرون، یه جا میخوای بذاری سرد شه. اینجا اوکیه؟ درخته. درخت رو میخوای بذاری سرد شه. خب چیکار میکنن؟ میگن آقا ما بذاریم به صورت افیشنت دما فقط از یک سری حفره هایی که فقط اون از پترنا دما ذوب شه، نه کل درخت. اونو میذارن. یکی از دلیلاش هست. یکی دلیل دیگه‌ش هم که حالا استفاده میشه، جدا از حفره بعضی اوقات دورشون چی میذارن؟ پلاستیک. دلیلش چی؟
صفحه رو بیار. 8 8 اول که نوشته فلویدیتی رو چجوری بگیرید یه روش گفته. بعد از اون اومده میگه که ببین شما نوشته the flask is generally made of steel with holes but the slurry is liquid so we need to prevent leakage. They held drawing casting providing a venting system and to apply a sort of vacuum in the cast machine for filling all the cavity when available. کار چیکار رو انجام میده واسط؟ شما این به صورتی میذاره اینجا، اون سالید رو میذاره، به جای که اینو بکنه این درخت رو اسمبلی رو بکنه داخل تانک، میذاره با سوراخ‌های خاص اینو میریزه و هی آرومتر میکنه. ولی حواست باشه کنارش گاهی چی میذارن؟ کیسه میذارن. چرا کیسه میذارن؟ یکی لیکیج اتفاق نیفته، دو اینجا نوشته خدمت شما بگم but you must have plastic bag to avoid evaporate gypsum. gypsum کدوم بود؟ سرامیکا جدا از اینکه نریزه هیچ evaporate نشه، هوا نیاد داخل evaporateش کنه. ولی چرا یه چیز خیلی کوچیکیه، یعنی وکیوم نمیخوان استفاده کنن، واسه همین این کارو انجام میدن. عکس سمت راست هست که دیگه وقتی چی کردن میذارم اونجا به قول معروف. ولی این از این و 9 10 11 12 13. خب ببین اینو میخوای قطع کنید یه استراحت 5 دقیقه‌ای تو نیم ساعت 9 و 10 11